سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم به بررسی شیرین بیان که نوعی گیاهی با دوام است مطالبی رو برای شما تهیه کردیم. شیرین بیان گیاهی است که ریشه‌ای پرشاخ و برگی دارد. ریشه‌های آن مشتمل بر بخش‌های مستقیم چوب، چین و چروکدار و الیافی بلند و سیلندری شکله و به طور افقی در زیر زمین رشد می‌کنه. ریشه‌های این گیاه در بیرون از زمین به رنگ قهوه‌ای و در زیر خاک به رنگ زرده. شیرین بیان اسپانیایی به صورت خودرو در برخی از نقاط اروپا و آسیا رشد میکنه و موادی به نام گلیسیریزینه که به عنوان ماده فعال در ریشه شیرین بیان 50 برابر از شکر شیرین تره. گلیسیریزین و اسید گلیسیریزیک برای درمان زخم‌های گوارشی بسیار مفیدند. فرآورده های حاصله از شیرین بیان از ریشه ها و ساقه های زیرزمینی گیاه فراهم می شود. گلیسیریزین و اسید گلیسیریزیک مهمترین مواد موجود در این گیاهند. همینطور ریشه های این گیاه حاوی کومارین، فلاون، روغن های فرار و استرول گیاهی نیز هست. از شیرین بیان برای درمان انواع سرفه ها و نیز به عنوان یک داروی مسکن درد پوست، اسپاسم و تورم، برونشیت، روماتیسم و روم مفاصل و به عنوان ملین استفاده میشه. بسیاری از پزشکان فرآورده های تهیه شده از ریشه این گیاه رو برای درمان زخم گوارشی و التهاب معده مزمن تجویز میکنند. برخی دیگر ریشه این گیاه رو برای نارسایی اولیه فوق کلیه تجویز می کنند. البته همیشه باید شیرین بیان رو با احتیاط مصرف کرد چون ماده گلیسیریزین و اسید گلیسیریزیک موجود در آن میتونه به غدد فوق کلیه آسیب برسونه. شیرین بیان انواع مختلفی داره که به شهر زیره: واریته اسپانیایی که میوه آن سنا و بدون کرک و ریزوم های قهوه‌ای و به قطر 6 تا 18 میلیمتره. دوم، واریته روسیه که پیکره رویشی آن چسبناک و دارای ریشه های متعدد به ضخامت 5 سانتی متر، پوست ریشه فلکسدار و قهوه‌ای رنگ و دارای شیرینی ملایمه. نوع سوم آن واریته ترکی است که ضخامت ریشه آن حدود 8 سانتی متره و نوع چهارم آن واریته ایرانی است که ریشه های آن نیز بسیار ضخیمه. اما خواص داروی شیرین بیان کدامند؟ مهمترین خاصیت شیرین بیان که جدیداً کشف شده است و در آلمان و اروپا و آمریکا استفاده می شود درمان کننده زخم معده و سرطان معده است. برای این منظور شربت شیرین بیان را تهیه کرده و هر روز به مقدار 1 قاشق غذاخوری قبل از غذا به مریض بدهید و اگر این عمل را تا 4 ماه تکرار کنید شخص معالجه خواهد شد. شیرین بیان همینطور برای تقویت عمومی بدن سودمنده و خوردن شیرین بیان از پیری جلوگیری میکنه. همینطور شیرین بیان برای نرم کردن سینه بسیار مؤثره. زخم‌ها و تاولهای پوست رو با چای شیرین بیان شستشو دهید تا زود خوب شود. شیرین بیان ملینه و معمولا اون رو با گیاهان دیگه مخلوط میکنن تا انقباضات رو کم کنه. شیرین بیان همینطور باعث عرق کردن بدن میشه. خاصیت دیگر شیرین بیان اینه که برای برطرف کردن زخم و التهاب دهان از ریشه شیرین بیان استفاده میکنن. زخم‌های دهان التیام پیدا میکند. شیرین بیان سرفه رو برطرف میکنه، همینطور ورم معده رو بهبود میبخشه. کسانی که دارای تنگی نفس هستن میتونن از شیرین بیان استفاده کنند. یکی دیگر از خاصیت این گیاه اینه که برای درمان سوء هاضمه استفاده میشه و کسانی که از نفخ شکم رنج میبرند میتونن از ریشه شیرین بیان استفاده کنند. شیرین بیان همچنین چشم را تقویت میکنه و رفع سردرده. همینطور برای مصرف این گیاه میتونید که از فرمول زیر استفاده کنید. 2 گرم ریشه شیرین بیان رو پودر کرده و با 1 گرم شکر و 1 گرم رازیانه مخلوط کنید، سپس آن را در آب خیس کرده و هر روز بخورید. شیرین بیان همینطور برای رفع بوی بدن زیر بغل و پا از برگ‌های شیرین بیان پماد درست کرده و در این قسمت‌ها بگذارید.
طرز تهیه شیرین بیان به این صورته که میتونید اونو به صورت دم کرده مصرف کنید و مقدار 50 گرم ریشه بدون پوست شیرین بیان رو آسیاب بکنید و در 1 لیتر آب جوش بریزید، گذارید مدت 10 دقیقه دم بکشد. همینطور تهیه جوشانده شیرین بیان به این شهر حدود 20 گرم ریشه شیرین بیان بدون پوست رو آسیاب بکنید و در 100 گرم آب ریخته و آنقدر بجوشانید که 2/3 آن باقی بماند. همینطور برای تهیه شربت شیرین بیان میتونید که از این فرمول استفاده کنید. ریشه شیرین بیان بدون پوست رو آسیاب کرده و با آب مخلوط کرده و آنقدر بجوشانید تا غلیظ شود و مورد آخر تکه های شیرین بیان هستند که مانند آب نبات میتوانید در دهان گذاشته و بمکید. همچنین بررسی‌های اخیر دانشمندان نشان داده نوعی ترکیب متشکل از گیاه شیرین بیان میتونه از شیوع سلول‌های سرطانی در بدن جلوگیری بکنه. نتایج به دست آمده از محققان دانشگاه نیویورک ثابت میکنه که ترکیبات گیاه شیرین بیان که حاوی اسید گلیسرینه میتونه از انتشار نوعی سلول‌های عفونتی در بدن جلوگیری بکنه. این عفونت‌ها باعث ایجاد تومور و تورم اونها در زیر پوست میشه. کاوش‌های دانشمندان حاکی از اونه که افرادی که سیستم دفاعی بدن اونها دچار اختلاله بیشتر از دیگران در معرض ابتلا به این عارضه قرار میگیرند. نتایج این بررسی‌ها در نشریه تحقیقی بالینی منتشر شده است. از خاصیت دیگر شیرین بیان میتوان برای سم‌زدایی کبد نام برد. مواد موجود در شیرین بیان به نام گلیسیریزین، شیرین بیان به دلیل داشتن خاصیت سم‌زدایی به پاکسازی کبد کمک شایانی میکنه و به دلیل داشتن خاصیت ضد التهابی میتونه اثرات استرس اکسیداتیو بر کاهش بده. مطالعات انجام شده نشان میدهد که مصرف ریشه شیرین بیان میتونه برای درمان کبد چرب غیر الکلی بسیار مفید باشه. همینطور مطالعه‌ای که در ایتالیا انجام شده نشان میدهد که ریشه شیرین بیان باعث افزایش سطح هورمون تستوسترون شده و همچنین افزایش تعداد اسپرم در مردان را به دنبال داره. همچنین میتواند به درمان اختلالات نعوذ و باروری در مردان کمک بکنه. شیرین بیان همینطور برای کاهش وزن و لاغری بسیار مفیده. در ریشه شیرین بیان موادی به نام فلافونیک وجود داره که باعث کاهش اکسیداسیون چربی در بدن شده و میتونه به لاغری و کاهش وزن کمک بکنه. اگه میخواهید کاهش وزن رو تجربه کنید میتونید ریشه شیرین بیان رو در رژیم غذایی خودتون جای بدید. همینطور عصاره شیرین بیان میتونه در پیشگیری از چاقی مؤثر باشه. عمل فلانونیت موجود در شیرین بیان در مبارزه با چاقی باعث کاهش قابل توجهی در چربی شکمی و میزان تریگلیسیرید بدن میشه. همینطور استفاده از ریشه شیرین بیان برای درمان بسیاری از مشکلات گوارشی مفیده. ریشه شیرین بیان به دلیل داشتن مقادیر بالای گلیسیریزین همچنین خواص ضد التهابی داره و برای درمان زخم معده، سوزش سر دل و مسمومیت غذایی کاربرد فراوانی داره. اکنون در بسیاری از کشورها این گیاه به صورت دمنوش، پودر و حتی قرص در دسترس مردمه. مصرف این گیاه دارویی به هر شکلی که باشه باعث تسکین دردهای معده میشه. دردهای همچون زخم معده، سوزش معده، کولیک و ورم معده. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اون رو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگران دیدن بکنید و فراموش نکنید که زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.